لیوانه رو نگاه. بیا جلو. بیا. آدم باید خوشک جنسی جنسای من به عکس خیلی خوب از این واسه فیلم میگیریم بزش یوتیوبره چیه؟ یوتیوبر یارو گاز میگیره مادر منو ببین دست دوستان و میهمانان عزیز لذت هیجان انگیز افسانه‌ای دوستان و میهمانان عزیز لذت هیجان انگیز افسانه‌ای من اینجا رو ببین خوش آمدید بستنی آبیگاه آمان‌تبی
اینو میگم خانم یه لحظه بیام داخل الان کادر آورد اون بیام نه So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. چه نقشه پدیدی داری؟ اصلا بفرمایید داخل